şeydi ben yine. Çünkü ne bu? Ama این سالی لایی دیگه کاری هم نمی‌کرد. هویرتونه چونسی اطلس سالت با ایالت رفتیم چنان داشت جرفتی خیلی تمیز انجاش بزنه ساره تا آدابی بودیم رمه شوی کمک کنید الیه خیلی بسیار شده دومه ندونه کار کنه ندونه زندگی کنه همه دومه کار اون موجن بود دوشی کنه تو بوده آفال ازم سیدار سلام مرداشته وای وای مرز بدبخت خراب تمام کردیم چه بود پس خزاش میچه اشکام بعضتونه ای برفی زنه ساله؟ Wat zou je me doen? ساله Ah, ای برفی زنه؟ ah. Weet je me wel? سیدار ایسا اما باید زات بردارم نظیفته برای خود زای ساله نگرده رویش دمه بو ارز دیزیرو ایگو ارم نه تا الی رافت کنم سیدو من سیته ها رانه جو مرا تقول خير أزرو Maar het zo dat je als je igloo. اللي حرفي كنا برسال بس يا أزرو سري ما خالص شکر Aggressiviteit. ماشاءالله بوچت باید زن سالمی که برای تو مدرس کن تا از خیلی نمیاد دقیق ساله کار زندگی تی خیلی ارسلان تو رئیسا سه سال جدوری من بیچاره
بعد بای اشکانس رضای کاکی بخیر بدبخت خود زیاد خالوسی حرف میزنی؟ مدیون خالی آیشا ایما میتده ایلی هم بوده ایشا فعلا نوشه ای سال نکنی تشکیه کردی ارزه نوری دروز مخیابون حتی زرکی شو برسه فقط یه سرمونی مردم زیده کی؟ گوستی نوکه سالی والا ارسلان اکرای که پوی سالی دایدنن بیسی و ساقا مرز ساقا آه شاید نمیکنی اطلاع پا همیره تا من رم بوزه دارم نیه بام سار؟ سلام سلام خیلی هم یه چی برام پرته مرجا یه دو اشکانه دم پول منه با تو بیاد تیاتلا سیویری تازه دقیقه برا عزیزم ای وی جوزمو برا هاي چی برام پرته No, Napoli, sì che no. Napoli no, sì che no. Ama Cado Atlas. Cado hep ya. Git. Zor bekliyorum. Zeç, bakıyorum. Papi. Zeç. Bırak itu. Aşkına bir tane durmuş, görür. Ini albak hadır kuma. Ya ne baba bir mekate Zeç. اشکانه با تو بیا نیست پر تمام بشور البته نره پر رو تو درازه تو ببخشید مردم حق دارن اصلا چی جونه مردم روستا پس سای نه می به جای دو بیل رو بلای تدرک نه سیاش تو یو فقط برند آج کوچو گرچه هیچ سالی نیست بخیر بری بیر بزن خلاص ها اسی تری به سوی خیلی تزینه چه راست ببین ما ساعت از این مورد تابع بده بدل نخوا تسيروا لي رو قاعده غيره تیگیت لسه سای بخیر روز سه لازم شارز اوه اصلا ولی مخشیم ما شامي قد نمشي ست سنين لابي مستشي سوسي بری يا سلام وش الصالة زين تيزا ويصابع نبرم بشين داورم حسابم بری ده لا بعد بس استوارم با تو بری سرپون به این تو کو روان خب بیا به دردی باد بخری برو درد؟ برو تواکم
ایگان برا تا مینا ما کنو ها وانه ای خط ارسلان قشنگ با برا ایتی بوسه مثلا برا نبوده تا در برات چه خیرو گنا دولی کویس آقا ایتی بوسه ایش نسوسه چپه من تو بوسه ایشه دو کلمه که تو مکو اکم ملت یادم بر بردیدیم آره بیا برسه تو پمپ بجی بزن اوف شکارتیال نابوی کنن ببرم كلاتو بي كيس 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 ايش سيتم بحثي اصلی ساده چوره یا بیا تاش انجام ده پس آف چی گسته توی خوابی سیسه نوسیه راست کنی اصلی ساده مزدم دوزی ساله مسیح برو تو تو می بر کنی ساله پرتومش خرابی برای دیگه آنجا چشم زورت یا صاف ادی جو راست تو میتونی سیسه هستا بیا بالا یه مو میخوای بوسه بیا برو مسیح برو تو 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 بیا برو نگاه انت فهمي دي اصلا برو تو بدش بیا برو با ببر تو مسیح برو تو بذار برو ای دعوا داری جرده سنی من بیکاره بدبختیه قشنگ تمیز کنید زازو تا زنگ چی که بود کار تو سه زنده خطو کنی زنده خطو را درست کنی آقا دوست آمد جو على فرانسي گوسنده تام ماشي شو هدف این فرانسي گوسنده سيخ التوسي بقولي ها دی زای میزنگی یک کوره دیه آراتری تمو حرف مزه اعصابم خود اخت زمستون مرة ما جارد خبيني خا بعرف بروفي خاتونة بتعملي خا بزا چا الاكي تي خا زو بديش ما خفتها این تازه چه تجربتی بیمده تجربتی در تازه فاده چه دیگه حتى صاير تازوي دول ها لا طالبة وين ما بشو خونا نماز خونی صايباتي قوم ها یا شاي دوري خاصة شا سلام مور خلاني مع ان ما بكون پس اوزی چه دیگه تمو حرف مزه اعصابت خود يوم از مايا كوي خلاتي يرو يدروس يربوس سكوناتكو يرو يباينو اللي كورنو يرو في واخا همه از این 2 سال بوری نرنم یا دروز رن موری هم فریبا بنیان خطری بانه خاص حساسیت دارم و موضوع نیایه چای خب باز ضعف مکو یا ایرونی یا بازار تبه فروش واسه زحمت همه الان دوش ما 30 میلیون دام 11 خب ادا اصلا سیستم کرده دوی که 30 میلیون دام اده همه سن گوشتم چیلوی 1500 یه چیزو نه بازار تن چه تا چه بنسن یه چیزو نه پس مسئول اگر سو نه کاری هم تنیسو فریبا انزور چند محلی بود فریبا نمونم چش شیواتش فریبا گوی دای بیو مات میگه نیتر حساسیت و خواهی دارم و باز دارم و چند دارم ما خفتن ناراحتی ما خیلی انگاه حرف دلیوری زنه بپری با یخ خوش بوش مرتون از و نام معصومه وی بیارزی جوشن تا پسین ویدیو جرده آموشن خفنافنی و بیت تلاق شیسه ایسان یتی تلاب کار چند را انجوش برمت زامنگی میو ایره دمی تو چیه سنمه کمه چه شیدم موسان یا حرفی زنه ایسا کورا کاری تو کنه اوسا زبستوشی بود داره ایسا کورا چی؟ فریبا هم الان نمونه گو ورونه ایلی رو مازدو همو ماس انو تنشو نه دی چی رام روز رام تا صدیقه اومه زر اساق معصومه یه دقیقه نشستم الی که بیونه مزنه که گامونه تنیا
همه فیلمان سیل اونو شده پرتوگی ماسی ما بیشتر مونه دموزش انسان خب هلی سال یه دو جنان که تی بینیش در گناه دو جنان بیا تا سال الان داشتم ما گفت سیده قد اینی احسان نمی اصلا گاری باید لما کنی أصام لا أصام لا بخا دخلوا بيد أول ما يجوا معك كل المكار عسمني خبر ما دون دور تجلس یه دو جنان که تیشو از برتیده سیسو بینیش دور گناه دانه هر چی برند جانده من خردن اینجا. کت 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 کت. کت خبرداری نیست. میرن یه جایی فیلیباتون یا با ما ابزور زون بحث زرقی یا خشتران ریش نشون نره ما ابزور قرار ریش کنم برای چه دفته به هر پل نداره بس أولاد يجيبوا صديقاء يجيبوا شارع كايش ما خوش كم هاي قولي كماش أسي خط قلت هسه لا تيجي من مثلا بره میشه یاده سلام میکنه یه پستی که لا صامر تو طرف كوري باز رنگیم نفسه اه ایران پونه با اون یا طيب اما جيو كده تسوني بروتي نيجو تدرس مثلا تو خیلی اول با دیگه سلام علیکم دوی هر فایزی موضوع تابلسیون تایید آسان خوش ساش دوی و ما بزرگ آه ما تو مرد گفتم چه واساني راب كل جاردن يا وجهكم باي ما هم يجوا ما باید حدت بس چه با دیگه کمک چون نیدی که من چشیدم ولی وقتی حرفی دار من حد سیزم گفت خود بهوت مدرس مردمه بهوت هم یه بلبخت سیاه روزی آموت هم یه ویدیوی زینه را تو نظر نام خود وسیل قیافه جری یه ذات تحویل بریزنید که این خود دور خانسیه که ای رو سینو چیکار درس قیافه میدی چی جمع مویه کو ها؟ حتی که تغییرش انگار رفته همه زوبی اصلا استلام اینه ایده چی بیده هر ایده استلام همه چه رفتی داره ایره مونه با اون میام تصمیم بهوت که برای بی برای بهوت خودش بینه تا همون بوی از آتونی از اینکه از بیار تا این روزاره بیدی ها خرابش ناسیاد دالیوه در تیره کم بسیم ما دست ایرو جنگل دیو رایت راست که برمون کشونه مثل راست تو مدرسه بخری سیخش ما بزرگ سنگاری اینه دایی بکنه حتی ارتنا یه تو راست که میواستی زنده که تارو به کلفتی مابزور جکنی واسه اینه زام مودی توی آمد ایلیچ راستی که هر پرده هممون بزنه توی راستی اصلا چی پرده وقتی که چه آرزوی کنی بهوت داره فهمن ندزد سش دیگه تو ها حسن داره جت بچه برته بو نی خامد نی خامد نی کنه خامد نی خامد ما دینا تو نکرد خدا برازی وقت ما بزنه میمون نی خامد چه چیزی چیزی با میکنه دست دست چی خیلی خجالت بچه کسی حرف لبا گورت میزنه نزاتم ریما نخوردم بسته دم خیر بر تیانا دوی چه چه الان زنده ما دخالت مکن کام واسه منه یه حساب شه خیلی زمان دروزی کنی را
دهم لیسانس میگو برا ما سر چه میکات سی انجام نمیدی همش نگاه اصلا نگاه حرف سیما زایی بله نجد بله ها نگاه حرف ما نگاه چطور بچه ایده برا نیخوام بیمی نه راست راست حرفلی دایی گوشو اورا بدش کی نبرا تو چطور ایده میزانی برا را بزوجی همونه ره هر چی پیدا خرج ما بزوجی کنی به گوسندلش ما یه تو راست سبره می هرو منت گو مو تو چطور یه نگو صدای چطور لیش کن یه نگو تو نه ها لیش ها یه خوی زی خیر تا اجل چطور ایده بچه برا حسن بتد ما بین دش میزانی دادم را حرفلی دام و تو گوشو اوسی ازی میره حرف صدا یکی گو دفاع یه نبیش کن فیلم متاسفم سگای ما بزرگ دویشه یه چی کنستی تو فقط تا دست پریبو فقط این کار گو بوت دوی چی هیچ زمان مادوی دستیست نیست هستن علی برا گویا بکاره زنی برا هیچ کار بودم نزدی اگر رفیقی بود بخیر نه چرا باسکی نه با نه زاوت نیره علی هم دوش خان گو حسنا گم خان داسی یادم نه ده زاید متو یه سنه فیل خلج گوسندل ما بزرگی کنی همه چیزو نیستی فالبون یه بوده؟ ولا گفتی تا چیزون زینن گفتی نه دیان نه ارزد داشتی یه تو راست کنیم برای من واسه زنده کنی ترى يا سيتي بوسكي تويدو فايسا دار من نیرم بگم تو برایانه میره که مچه خوري تو جيتو خاطب تي بوميدو ما بين الراس كبرها بدي خلاص نه میزانی رم هیچ ما بين الراس اصلا كنا في بايدو ست مازاج خاص نخراد دوست با من از قای هنوز داره من نکردی هنوز آخری سو یا بين بگم تا تو نمیخوام زنده ما بخوام در بردا ليش تو بیا برو با دام به تو گوش اوستی رم برا برا اگر هر مدة دست باید اگر مدة با تو زنده چه دام خب این هر زمانی چی دستش خط نیستی تا دست پریدون فاداني خواهد فابودن ناداني بردا اصلا خود نه خيقوم بيو برا فابيو بيو جابرم کلپتیت نکنم نه سر هنوزا کسی هستن متوجه گفتم فاكوتي ريتي بودو ريتي يا صديقة إنه ودي جوی چی اینقدر آرزوی من مکنه و حد بزنه و ناتی چه سیاستونه با اون بی احترامی که دادت نداره گویت صدا میگی چی نه من اصلا همو اوشی گویت نه تی مازور همه چی داشتی ولی خطی آیین خانم زشنا معصومه زشنا معصومه سیتی چی متاسفم ساعتی داشتی خطی پیازن کردی شد آخرش هیچی وقت نرا هیچی وقت نرا یه توی هست هرو منه قلت لك بيتي بودو يتتوروني من هرو کلپتیت نیچردم ولی دبرت سلنده زايدة فضلانه دادانه زادی درونه چه گه ما هنوزاره اش اعتماد منم یه چی بهت اعتماد راستی تمو ادیت کن ادی خوش الانش در بدر هجر یه چی اینه گوشو فقط بیتی نگو يا آزنا یه والله ولش تو به هر چی بگو ولش بعد چی یه سای داره چی هستن هر چیز تو گفتم اوست ایران همون هر چه نکبره هر چه بیا برش نه اینقدر جواه میودا بچه در چی مثلا هر چه نگفتی هیچ لن نگفتم ولی باید مریض حاله هر یه چی از دیگه دیمونسترات همه تو دارمونه وقتی نه مسمار هستن همه چیزه نیست مشکل با حسابه الیه ایسا خیلی بریزنی ما وقتی دیدیم چه شد صبح داره حرف لیزنی دوری چی حرف لیزنه من هر میگم رو من ایگوی بود فلان برمانه هر چوبان ناراحتی دروی بود پرتجی ما صابتي دوري یه دو روز حسن ربی میشه می اصلا کار زنده ته چون یه حرف اول نزدم حالا حسن یا ایرگوی حسن فیلی بارتینی فلان برمانه ما مرد صار گفتم اجا فيها هو سنزو وسكي بوزا ها رسی میلیون خرج گوسنده خام لچه نبود خم او 30 میلیون برای کلبه اینه واسه زنده چه سرو متینه و مونه برو دير كايت سابكم ترى ده دود هو هي دوتك میخوام زيري شو مسوي سر بوتو همون يعرف هر چه با تو بدبختی حسش بس اصلا ما من بزرگ تو اصلا دوری من نظر سی خام نه ای دوره خام ده يا ما دوری سوي شو که بلا بیا راست همی و هی دوری که دوره کلپتیشه کن ادیه زمان من میخوام من يا با سال ادیه صايد میشم يا راست صايد دار داره تهار گوش نجی هم داره آخر سال هزار مثل گناه نرا شتیت زیره هر چی در این تیار سالی بیه آسایده بیا برسته خوشگویی من ایالش کوی خوشگویی برد ده اصلا ما خون مکه ایا خبرتی بود برد میخوام چی رو بوسی ره چرا می حرف بسته؟ واسه مازور هم یک کلپتیشه کن نه چی دسید سایتش دوری هرچی هم داری بای مونه خرجش کنی اوسه منه چی ده؟ برو نه مونده چایت شون این تیار بردی کار هلوما بون بازار چه رسید؟ چنم باز چه؟ اما پا بوتی ده پس دی خیلی دیگه سوی هر دل متاسفم واقعا برا بیا گوش تو بیا این زمان دیدم میو چوب برا بجیری برا کسی بای مزنده
برا سیت ادی برا تیدی تا برا شیک سالا برا بعد بخوام مایه بزرگ است. برا خرسه تبری برا بجی. اولی بون تاره ایران نیستی برا. ما دوی چیقدر پر روی به حرف دلیوری زنه متیاش نه صبح که بگوی برا بیاش لگی زمان نیخوام نه خود دوری بیه. نه دوی سنا درد ما میشه او باشه. نه هر تاری برا بر. استنیو. مخنا راتشان بنادار. جیلی وسطا. ساج دوری. خدا خیر. لا يوش. کار خواه شو بیو پایت سر کثافت ارزی. فکر نکن این چیزا. با دست مادران سهر میزنی. بی ارده خنا یه تو راست کنه. نه چیزی داره خیلی کنه مادر. ایوان سر روی بخت روی با اون سر بالایی ایوان داری ناراحت چته؟ ناراحت ها؟ چته؟ چه دوه؟ چه دیگو؟ هیچی. مایه چیه؟ دسته رو؟ شو دسته رو ببرم نرمستم چته؟ بابا سیده. چی؟ چی هستی؟ مثل مادر. دسته رو ما بزرگ هر گرچه؟ تا داشت گرچه؟ حرف علیه زن به اتمام میشه من تو زمان وش گفتم. چایتی خود تا سای هر چی تحصیل گاه بگم با ترای زنده اکتا خراب کریسی ایدی؟ دباره و مهم آشمو کاسم نه نشار هر در ده خواد تا دلال بیود یادی تو اصلا بیرا خب من حرف ایدی زده اش به خاطر سن بیگه زنده قیمو. اصلا تو؟ من اگه هر چی اصلا گو گوش کو اصلا من مثلا قیرت ایدی نو حسین است تم ولی ما اگه زنده خطر هرچه با ناراحتی ایدی یا سی استارینا اویدا توری نیست هم رای تو ایرو باقی نیستم ماما وی هم رای تو ایرو توری نیست تو ویرو ویرو دوره روان دیومه ایوری زدی؟ زنه ایگه اصلا ما اومه سیته رابو اومه سیته چیه تایگو توری نی بلش کو ها ایگو ایدی کاری بسیطه. چی سای دادید به بران تا داری؟ دور از ما ایسایلان بزنم تو گستش. سعی بکن رو فقط نستی. نه رو سلام بکن. ایوریش کو بازی بازی کو گفت تو رو دیسیش. ها تو رو چه فری با؟ سن رش کتاب بسیار نه حالا به بدیم ها اصلا توری نیست اصلا میگن اینه توری بلش کو برات رش کتاب رسن رش فقط تو از این برا مشکلی نه غیر سایت با با میشه گاهی رادیو مسی سیاسی رسی ها رادیو مسی برو تو برو برا دور تا هرچی. توری نیست ولی خوشم دست برادی برا سلام. برادی میخوام بعدش اصلا یکی دیگه دماغ شما انجام دادید میخوامید چه مردم چه من اینو ذات ولی باویدش ایا خوابیدش کو اصلا خوش بید مجبور دید برو برادی دیگو برادی چه دیگه توری نی ولی اصلا یکی عشق توری نیست سری رو برش که فقط ندیمش ولی بانش که توری نیستو من هستم حرف هسته ها؟ اصلا دویده برای پیکاره سر بردی برازی بریش که برای علی ورده این هستن چجوری چجور چه گوش کن حالا ساعتی پیره حسنه خراب چردی سنی چردی اما فاتور تروردی سی با ایسا ساعتی پیره شتر شده و دو الله باوسی گو سندله دینم به تو اصلا ورده برو برو
از گندم ورد با تیرو خیلی شرواک چیه فساتی موضوع هنوزا چلسی سنتینی چل اصلا از گبره هردش بارش کن خیلی اینو بشی تا رفت هونه نظر به نام این اساق معصومه مثل معصومه به اترومیچه بگه مشکل نه نه علی مقصر نه نه بگه اونی هم که ارسنان زیران تو مشکل نه ایسا خبر رایی که میره رو تنبیری سرزه اون زندگی اصلا وای زونی یو مسته چی زن؟ اصلا زونی چقدر بعدش روی خرچه انچه خنی چی هردش اصلا این تصاق چیزی درسته تو ارده تو ها؟ نیستی ولی بتا زنجر گفتم برای تو بشی رو اصلا هم مزبوری خشم عبدالله جان خب ته کارش انجام بید سیخش بشینه پشت بخوری جن راحت هم بشینه برای تو بشی ادگان ورد باید اگر دلش خواست خشی ها میره احتمال مثلا خورتنا یه تو راست کنی یه پیلش خز گوزندر مبزور چی کنی خب برای پیلش خرد گفتن در مبزور چه؟ خودش چای شد مردم مبزور چیده پایی خرسن یش اینیه چه وای ناراحتی بود ما خیلی زنده اون یه تلاش کنیم ایران حتی دادی شما مبزور تمام تی چلسی ها یه جای مدار هر ملتشون همه مینی از ایوان ذات راست شما به ایرو زندگی کو معدینی همیه دیگه ایسونه بس ببید فسیفه ای سرد هوا یخچی خب بیا برای تو برای بخوری بشیم فهمه در اصلا ایسا کنی نه قصه یه مهمان بیا سیکو بری بای برای تو اینه با فوتی بود تاج رو تانه نه اصلا حرف ایساری بای نه تحصیلتن به هر چیزی دیگه بگو ترایتون خر کنی وی شده ها؟ گم سفری باید داشتی خدمت ابزار اومدیم الان یا ها؟ فیبا هر زنه هر دیوری زنه من رای شیر ماسی گوش نه قطع ایسا ساش تو نه کروبی چه اینو بیا بریم به گشت آتش هست هر چی زنی؟ ماشاءالله هر زنه تو دوری گم فراموز تی دوست تاموز زندگی خب واسه مورد تن خدمت ابزار جد و دهید دیمه دپاتش کنم بینی تیگان سن تای توی پاشش کنی آقا بین من میری کوچه بیا بادا اصلا نه این سیسی تو حرف مبازه خواه بارا اونو زنده کنم تتنی کنی من خطش کن سفره ساعت نشت بدش کن بدش کن بدش کن نه؟ من خطش کنم خدا وایسا آقا اگر دل خواست و دپای خطی میرو اگر هم دل نخواست بیا زمان بحثه خطی بیا آوردیم تیره چند رویه اومه چند رو کار چی فهم مثل دقیقه مثل اندامه ده چی خیلی؟ نه بس زنده به مومزن دیخوام بند خود رو مکمه رو موزدان تی ده چی خواستی؟ بعد تو من بعد نگاه بیا برم یه تاکسی خود زندگی کن من نگم ها؟ جو من لقا از دور ارسلان ایسه ریونی ارسلان اصلا مورد نیا بالا ده چه تی؟ دلت خواست بخواست هم مرسیمه پسیسی نیا بالا نه پس چند جنامه نیست نه پا بیا معصومه و احساق اول نخمیدی میاین معصومه عاشق احساق نیسته خب عاشق سادی بوده دمشن این فری باشه تا این وقت ماه بزرگ اگر چی نمی بخیند تا چی بیانو تو بخیری علی ده پیتره شما بینه تو گمچه نه چی خیلی بیان نونی چی نورین خود نونی تیب بزین حالا رفت مدار چردسیش برش چرد به هر Privatant یخوینی بود تو بری بالی ها اینو همه تقصیرتین بگم برسه زنده تو نیومتون من بچه در بگم برسه زنده تو درو چرا انوتره بابلو دینه تو بیا اترومی هشت بهترومی سنی مثلا انت الان چه حرف هستنی زنی خد علی کلام من فرسانی زنه اصلا ساید بیاد دیگه قاعد نمارم بزنی ما استعمال کلا این زحمت خوش نچشی خود زحمت چک فرمانش گمسی توی لبرو خواهش گمسی من نگاه بیا تاسی خود الان اصلا بیا اترو بشی که مثلا این گل خد خود سای سین داره اصلا سای سین داره نه علی چون مزای زر قلبی شکل چه لبرو رو بسیتی خیلی برای چهار تا خودی بیا مر برای چهار تا خودی بیا بون شو زحمت کسی تا بسیار فوتبال جشتی کورو بری برای
نه تا پسی میرن خواستم رن بوزی خواستم مادر بزرگ بحث فسادی کرده کلام مقصر همین هستینه ایشون تا کلام زحمت لچشی و همه تایسه کار باید تایسه باید هرچی دیگه راسی کن تایسه باید که آقا تایسه دیگه کدوم از این کجا بعد دیشی از خب کلام هستن بی الان خرچه من میخوام تیر به بوز مادر بزرگ چی شده؟ کار یه حرف هسته اگر به ایدی و استیزه ای خرچه دو سی سرزی خوشی پرده حرف بویز نیاسه؟ خوبه چی؟ وی بای اصلا بس چلی اصلا کلام تیول تبره اون سرگوی میای نه خوش عوض دو بلی تماشی گوست نی یعنی فلاش بگن وشی گونتا ایگون پیلت زرقی تای خونه دراز کنه هز مازوش شکن سیته هرچه وای ناراحتی بود چه خرزش هرچه درآمددار همه ایده و 11 و 30 گوسنه مابزور 30 میلیون دار دروش داشت و همین او داشت شو از اون مارمور تا تا گوستن برش بود دوشه پایده خیلی تم بشمار و یه سری از ایدی کارچه چه داشت ده بشمار اون ایدی چه ده باید تاق دامش کن الان دامش ببر زنده کنه چی خیلی ببر زنده شی حسین یاگینی خال بیره هم خرچی که من یه خوابی حسین چه کاری؟ لبگت چه حسین زن داره بالا حسین زن چی گنه میگی تو زیر پول باشه چه اومد تا از توی دم آرا میرن نیاز از روی شاید گوتون زیر به نام معصومه و اساق بابر شمو با اصلا ایس کاری نچه یه راست کن و دو مگی تدار نبردیم پیله نبردیم چهش بردیم بپا هیچی همش نبردیم بپا سرد مرد یخچه بپا شهر کلان خطی میشه دیگه محله تایی بیان چه باید زنجیر رو هم ببینم کلان این بحثا کرده اینه که محافظه خواستم تو سقطش کنم یه دالیوساش بس به مزاره چه یعنی باید بزنیم شامل میگیره صبح هنو بورم بزنیم بازن که روشی زادوگیریشه همون دیگه چه بیا و یونزه بیا دو بیا در راستی زاداتونه به دروشگاه یکی بیا با انجام بدید وقتی تو با میرین بالا زنده کنی به درگاه یعنی میتیم مگان که هستن و یکی نیمه اصلا بیاد زنیزه ایگه سی تا گینی بسون بیاست ایگه هرچی دیدی خواست هستن هر دو چشی چقدر خاله زوگ به سوراخ پیدشه سایش دوید تو نه خود زمانی بی پیلوی به تا خام تی سری خمی بشی تی خام پیلیده میتونم میگم ایگان پیلت زرد کن درامت جمع کن یه خونه تی درست نیستی که مسترو منه مابزور جمع چشه هر روی دیمه زارش هزار رایگان گم زیاد ساما خوشی سامه دوی و بیارو سی صبحی تو بخ نظره تو ای با شورت بده ای با جاز باش بودی بزیرو خوب درست دیدن تمام حرف داری اینه مزی آشخان دوت گوری زنی مسازه ای عوضی زنی به مزی زاد طعم این زی ادی نونو پتو اتری وادوری بلد چردی خب ما زمینی من وای زمینی رو کی ما نونی مزرعه بادا امرا بادا فیسیته مرا وای دو پاتای دوران داشتی گو دورت خگی تو را خواستم ببینم پادش پت در رئیسی موسوم سه تا فایداست از دیگه فسترمو اصلا نفهمم بعد اصلا رئیسی چه چی بعد بگو تا سوار زمینی والله تعم بخواه مردی دنیای تو ببینه فهمه خبرت دارم به یک کوه بگوی سبه چاکی تی بوزره دنیای تو مقصدی به یک کوه اصلا نمی‌کنم نبا بردی نفت برام اگه خورداش نفت برام مال نایه زر Olha, coelho, deixa eu arnechar, mas سبه دو چاکی تی نه چای نه تو مرسیه آدایی مطیش الان دکتر سه اجلات ماشیه تو خیلی بحث دارید کوه زردسی سرها نیست اصلا دکتر آن کل خیلی ما
فریوان ما خدا نیخوام دیداتا اصلا را یه زنی یه چیده نه دو یک چیده نیستون بیت یه فوره نه نه ایدیت مشتری یه فوره نه دوری چی بیاره آرزوی کنه و حرفت بزنه می زمان میخوام دیگه دو متیکیا فقط زانوی چی دور نه برشی زنی رو فقط نه با بردیه تقدیره ادی و قاست داد تو دیره اولو اونه ادی بجو والله ای رب راه ها باید تصویر زنی اما هر اصلا تتصاش دوی دوش هم در راشون رن نیخوامش نه هم کاره مجای سری ولا هیچ شبه اگه دور ماست کار سنگ ولی خارچه کار نمی‌کنه خب ولیش که خان تو راستش خان زاول میشه توی می‌پادش استاپایل سمزون حسین هم ذکر سی کارشیه یه تنه مکمشه شه رام دا خوندم اون بدر که معصومه سرش با من قرار سرش بیا همون کار تو نگاه کن مرایی نخش باشه یو مثل میزنه زال یه رو خوی یه رو بد والا تا صبح زی نیمه بحث بشینه اشتری زد وای خوب بردی یعنی بر سر درس زهانی اون بیاد سوی راستی کنم گوشتن خیلی کنم تشن هیمه زغال زمنش سی چباب تدو چکته بوزستی بیو خمدت اپاش کافری با زبا قاعد برا بدش کن این دفعه مشتری بیان خون بفروشو برا بدش کن لا انا شو سفر دا صبح خون زنگ زنم یه مشتری یه چی تا میگه قاعد خور علانه بیوبره همش ملیاش دوست نتش نوستان صبح خون زنگ زنم یه زلابی یه چی های بدش بهتر هر خطا از یه برا برا دو چکته گوسنده دو بیو انا ریزر سر خارج او برا اور آن هستن یک قدر جده شده یه تفایلش هست برا برا دو زوکته بوزه بیو همون رو ببرا برقیده دو برا از همه زیاده خسته بودم آرام مخنه بکشو برا بهتره دلیه بایمون نه من نباید بودم سادا نه یه سجاتی گم بفروشو معلینی نیام تمام برامو خیلی اوه الان سری بگیم اوه دول بخیر هی برخه دو اوه داخل هم خوب خیلی بود که نادر امرو اصلا در آتشون نشد فیبا بیا با مو فیبا اوه که نادر اخت تا دو شد اخت تا برش چادم دو شد اوه که نادر یک کش اخت تا دو شد اوه داخل فرما اخت اوه که نادر یا به چادر کنه رسیدن خافری با تخیبون ارتراسی بکنی پایسه متصب کنم زنده روزگار تو رو خیلی نکت نیست تابون پای فیت ده اوی کنار Ja, wir haben ihn an der Karte nicht Koş. Oyda. Ay. Ay, koş. Just da, genau da. Ay. Koş. Abran tabii çadır kılmış.
du tabini بیارم برای نام تو اینا بده فرد سیشو اصلا رجع و بدش نمایه این در تازه نیست تو تو زنست Ja. Vad är hamna kvar? Vad tror du var steppbordbokstavet? Ja. Det är så bra att du dör. Nästa tag ni drar då. Oj, nej, jag det då. Vi tar ju vid. Çarpı tanıyoruz. Ne bile olur. Binin ha porkno. İyi canım. İdam ediyoruz. يهاصيهم آخر هيدا دقيقة بريميرو بيوتو وعجاك نوم إيه يا Ja. Şu. Ne? Çay sar. Uşağını su. Ay. Echt. Dus je wil opbouwen. Tamam, zor yani. Taştaydı zobe. Hadi biraz zobe makine sürtün.
سر Çay çorbası. Çay dabra. Lip. Ay, ay, ay. Tek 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 tek. Teş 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 teş. Teş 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 teş. Teş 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 teş. Teş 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 teş. Teş teş teş. Ay ben tabii sen teş ne diyorsun? Çare ne? Ver ver. Yaşıyor be yok. Girip mi? اسم آقا خواهشن زیتر زیر بره میخواستی ما درد سر درست کنی هر دمون ولی اسم دردسر؟ ها بابا بلا رستو به اون دردسر ولی خواه به دیت زنگ الان تازه زنگ زده به الیه خش الیه روزاره چه سیه ایچه آخه دیت زنگ بوه اصاب بس میگه چه و این یه زنگ زده الیه گموره ازدیت شو کن من آرامش میرم ارسلام مرز یه وقت بیو بذار کار کنی چه بمی هوای سرما به هونه کلم بود داده غلطی کنی ارسلام تو بیو مسئله میگه تازه چطوری بریزین چطوری یه زنگ زده به الیش نوها همشی که ازدیت شو کن اتوبوس بده یا بده دیکوی حرف لازم بده وی تو ببرده اصلا ببرده وی تو بده تو دی حرف زی میرو زن یری دیگه ارسلام چیز چی گو یو اصلا این فزویتم نی با صحبت کنم بس آدم بیشتر زیادی داره آدم یا قشنگ رسه زندگی یا باید من تازه صحبت کنی رخمه تفرشی کنی مثلا با تیار زندگی کنی یکی برای اون علیم اذیت شو کنی به ارزه ای کار نار یعنی چه ثابت کنی میگه ارزش نار الان او توی از سرده تو کرد آسه بگاه توی هم مالی نگو خب تنی توی دین ما سالم بسی چه همشون سیته بخوری به داخل ساختمون گرمه اما تا نه بس همین فردش که من اگه از سرده میشه سن فرشی نه سرده مونه خواهی نمیره گرمه برای دردگو یه پخوری سونی لباس که تو این دیزن داری بود اساس بینی مقصه خودون دویته اختاقات بودن هستی من یا برای او رو من لباس نکنی با اصلا نخوام بگم من تازه تو برای چند چند هستی من ناراحت الان هستی من خیلی ناراحته برای او بدنی هم ایشی زن یه لیزه ایسی سیگاری مرزیه تو چه کن دوی کنی زن یه لیزه ها ازن چه الیزه تو میشناختم باش کلی کردن زی سیستمی کنی بلیش کن آه ایسا نه تا چه این تا چه این معلومه تا تاسه ها یا نهایتاً 5 روز بیشتر نیتنی تو روز مزاحمی و این رفتاری کاره تو تا گوش ایجری زی همین سنه ریزده یا همین اون شوی سرما بوده نه ولش سال یا تا گوش ایجری تا گوش ایجری میزه میشی ساش سنه زنده اسی خوب زن بار چردی زنده ایسی خوب زنده یه دقیقه شینه هم بیرو بریزنه دقیقه ره به دست آدم ریبی مسئولی زونه یو ادرس ایزنه
این خبره در آمر رو بیه چیه توی دزه دست سابقش بیگاه کلم بده امام روانی رو بیه بذارم دیونه خونه چی خیلی کارش شرکی اضافه چی دید ناخوش با آسان بده آسه تو برم های کاش آبون رو بود صافی گوشه نگاه بزن یکی بزنم اوی اشقاد ابدی زنی بیشه در پسه کلا نسی و چی نسیم زیر سیون کاشفان اطلس المرات و بیدار روات رو نشستی آتی نسیم داخل تو یک کلیم مونه یکی تا اصاب میمونه و فام ایرونیمون من خرچه ده؟ یک تا تو بازی و کبرای اونو برام سالی داری یا شامی گوشه نیردم سایلی داری اگه خوبی یه وقت زنی به ساق یک وزیت شوکا تو قدر چه دیگه خیلی زنی ساقی داری یعنی چه تا دالا زنی ساقی گیته ساقی هم من از این مسیح بای زندگی کنه صبح هم میبوشه ده دام شد سردش کاینا خودونی به ساقی بگم بیان شد تی تاچی هم بخیر یه رفتار تیکسه رفتار جیده بزنی یک وزیت شوکی یعنی چه همین بخاطر من چه اتفاق زنگ زی یا نزیه نگم که نه ازیه چه ادهش با گفتی ادی خون میشنفتم باشه من درستی که اشغال عوضی کارخشه کارخشی باید گوشی روش انسان اگه گوشه بیاره برای همین همشه بیونه برده همین دیگه همین الان بیونه برده بله بله چی که باشه ساز باشه من الان دلسی خود میسود دلسی باسه دو سوزه چی از بس شما اومدیم برده شدیم مسارا مرسی ما هنیم شو بوشه یه فوری ناری بوشه در خون مالا سا هر دوی یاد واسه شیبه معصیمه چاشق احسان روی اینم زندگی من زی خراب شد معصیمه شیبی که بود ساله نبده تا بسه داره زی تنسینی بود نه چی سخته سوار من اپر ماشی تاورم دارگاه خشن سلاح من اصلا اینو دارگان نیرم داوود تانو و یه دیوتی ساله ها نه چی سختیه چه خورز نیوری؟ چه orada ناره تو orada نشینی تجلی دورتا بیاری صدا خونه اختر نیوری خیلی زندگی فقط نه سب کن ارسنا خرکسی بود تو 300 هم روسی ماهتمی ارسنا میشه سلام مخت نوری خاطمی ارسنا چطور این نشستی زا جمعه نه مخت خود رو بزنی کنم خود در یعنی صدا آقا چرا باشی گوی سلام نوری یه دستوری بده مثلا ما خواهم زیجی ازنه مدنی آدم ریشان میشه باز خود ایزنی درها معلوم دیده هر خسته و بیراد و با اصاب هر دمون باید تو کده که افسرده گرفته به هر چی روزی گو اصاب کرده کارخط همه کارخط شده عاشق احسان روی هر چی بلای خود رو بودی شما هستیم تو نه افسرده نیفته هر چی روزی با اصاب سر چله بزنم از بس صحبت تچراری چون ده خسته و بیرم هنیچی اسم کوی رو او توی چی؟ ایال از کام همه جیزاله مگامی عقلیوشون انتانه همه بتر سنتو برزی ها؟
ری ایره در نوسری بیزنت ایره هونه داداشید همه سیستم مرسی میخوادیم تا الان ما بحث میکنیم چقدر طول سالی داشت خطو بگو ها اما گفت از این هیغ دادقالی کنی ازیت میکنی الشی یه بار اضافه ای بسقطش یه سالی دوم بحثه سقط کنه سالی دارن سالی دارن من اونم هرچی دری خیر تی ادی تی هستن یا تی احسان همه چون دری خیر را ایگر سالی نبونی الشی نوی دیگر به مزن یه من بالا خود دورتونه بسینی کنی با بالا یان دومه خمی نه امتلام دورتونه بون که ایما سر مکان خمو ببینه گوش تو زندگی کنی تو من یوتی خواه زندگی کنی آقا حساب برای درخواست دام بخور بره هیچ میتی هم یا بره چی چنه یه کسی میخواه نه بره تا بره شکار سه اگه چشکله که میتی میخواه ارزه هیچ کاری نداره ارزه ناشته بود باید آخرش بیفته بوشه زندون هر بخواه سنی پیش بره تا چه خیمه ضرب کنی شونه یه چیانی تو بگه اون میره چی ناره از کام یه خود شدید به توازن بشه جمع بره اتحال نام درست اصلا یه حرفی چیزوی نیو مرسی میلیون نتا بخیرید مرسی میلیون نتا بخیرید دوستانی مرسی ما مرسی از مصرف نه ساچیده ماشته به خامت بالا فکر زندگی دور کیلو چه ماشی بود؟ بله اصلا یه زنیم اما مرسی میلیون بهش تا بخیر بله السلام میتونی خیلی و بیاست ایمان زی نابود السلام مقصر خیلی اما قدر سنه خیلی اصلا تشکیم گیری آقا دو روز بشه در ایگه خود بشه باز به در یک سه روز بیرون شهر زاویجش نام حساب کار دستشو ببین آرام رو بیرون بیرون الان چه میزنم الان چه شه آقا زاج جمعن راحت ارسلان راحت نیمه خونه نیبوشه در خواه کوبر چهار نسیمه داره ساج داره تو تنین نوی ساج داره یا راه ایچمی رو بیرون نیماست الان حفظم ناراد رو بیان همون آقایی که هرچی بیرید نه بیا راه خونه کادر گوشته تمام زندگی گوشته سیما ارسلان افرسی بینی یه خیشی با علی ندنی تده سوال مسیما خوش خواست مسیما خوش یه خواهی اصلا اصلا دوست دارم الان خوش از این سرش مثل تماش هیچ مو تو یا ادرسی الان اشکان بس الان حالیش نیوزی کلی بیان علی سیما آقایی اتفاقا اگر همین رازه رو شدید بید بهتری که نه یعنی یه روز یا آرزو همین لحظه نه بخواهید سنه پیش میدم حالا بینش پیچ